الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 25 ادامه سوره سجده 24 است. ابتدای جزء 25 خداوند متعال علم غیب را خاصه خود دانسته. زمانی که مشرکین استهزا می‌کردند و اعتراض می‌کردند که ای محمد صلی الله علیه وسلم قیامت کی میاد، الله جل شانه فرمود برای اینا بگو الیه یرد علم الساعه، علم روز قیامت در دست الله است. و ما تخرج من ثمرات من اکمامها، از گلهای درخت چطور میوه بیرون میشود. و ما تحمل من انثى، مادرها چطور حمل میگیرن. ولا تضع الا بعلمه، بچه چطور به دنیا میاد. این علم در نزد الله است، در نزد من نیست. الله جل شانه اینجا واضح کرد فطرت انسانی رو خداوند متعال اینجا ذکر میکند که در خوشی و در غم و در هر حالت باید انسان یکسان باشد. اینطور نباشد که وقتی حالات خوشی بیاد اذا انعمنا علی الانسان اعرض و نأى بجانبه و اذا مسه الشر فذو دعاء عریض. وقتی مصیبت بیاد اونجا دیگه فریاد و داد و خدا و دین و اسلام. وقتی خوشی باشد اونجا دیگه مستی است و سرمستی و تکبر و غرور و همه چیز را از خود میداند. نشانی های قدرت رو خداوند متعال اینجا بیان میکند. سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق. من برای اینها تمام این نشانی هایی را که شما در زمین و آسمان میبینید فقط به خاطر این است که شما بدانید که الله حق است و الله بر هر چیز شهید و گواه است. انسان یعنی سبحان الله اون چیزی که در وجود خود انسان پیدا کرده. و فی انفسکم فلا تبصرون، شما در وجود خودتان نگاه کنید. سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم، یعنی 70 سال انسان زندگی بکند و یک خشتی از وجودش نیفتد، هیچ چیزی از عضوش کم نشود، همون اعضا باشد. این چقدر آپارتمان و سازماندهی محکم و استوار است که خداوند متعال به وجود آورده. بعد از این خداوند متعال در سوره شورا چون اینجا امر مشوره اومده و یکی از خصوصیات مؤمنان این است که در معاملات خودشون طی میکنن، مشوره میکنن و با هم دیگر جور در میان بعد از مشوره، که این حکم الله جل شانه است برای نبی اکرم صلی الله علیه وسلم. و این سوره سوم از سوره حوامیم است که براتون گفته بودم از سور حوامیم. قدرت الله جل شانه در خلقت فرشته ها که خداوند متعال بیان میکند تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن، آسمان پر است از فرشته ها، یعنی تا حدی که امکان دارد که آسمان بشکند از وزن فرشته ها و از بیشتر بودن فرشته ها و اون ملائکه هایی که و یستغفرون لمن فی الارض. این همه فرشته هایی که در آسمان هستند اینا برای انسان هایی که در روی زمین هستند و مؤمنان هستند برای آنها دعای مغفرت میکند و یک سعادت بزرگی است. و كذلك اوحینا الیک قرآنا عربیا، این قرآن را من به عربی برای شما نازل کردم. و من لتنذر ام القرى و من حولها، بعد از ابراهیم علیه السلام و بعد از عیسی علیه السلام پیغمبر دیگر در دور و بر مکه مکرمه این جهان نیومده بود. خداوند متعال میفرماید من شما رو فرستادم، به زبان اینها فرستادم، چون اونهایی که متوجه به سوی قرآن و مخاطبین اولین قرآن که بودن اونها عرب بودن و خداوند متعال فرمود که باید اینها گوش بکند که حتی یتبین لهم انه الحق، و اون حقیقت بر سر اینها ظاهر بشه. و بعد لحاظ قرابت رو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای اینها جلو میکرد که شما اگر این حرف من را گوش نمی کنید من از شما اجری پاداش نمیخوام، مال پول چیزی نمیخوام. لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربى، و اون دوستی و رشته‌داری و قرابتی که با من دارید به خاطر اونم شما لحاظ بکنید و حرف منو گوش بکنید. و اگر شما این فکر میکنید من پول و مال و دنیا میخوام، الله یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، خدا هست که برای انسان ها روزی میدهد، دهنده و کارساز الله هست. صفات مؤمنان رو خداوند متعال اینجا بیان میکند که اونها عادتشون اینه که علی ربهم یتوکلون، یکی از صفاتشون بر خدا توکل دارن. یجتنبون کبائر الاثم، از گناهان پرهیز میکنن، و الفواحش، از فواحش پرهیز میکنن. اونایی که اعمال زشت هستند و گناههای بزرگ هستند. استجابوا لربهم، و برای طرف خداوند متعال رجوع کننده هستند و دعا کننده هستند. اقاموا الصلاة، نماز میخوانند. و امرهم شورا بینهم، در بین خودشون در هر کار مشوره میکنن.
و مما رزقناهم ينفقون و اونا در راه الله انفاق میکنن. اذا اصابهم البغي هم ينتصرون و اونایی که وقتی مصیبت سرشون میاد خدا مدد اونها رو میکند. ولمن صبر و غفر، کسی که صبر میکند و به خاطر الله معاف میکند. ان ذلك لمن عزم الامور، الله میفرماید شما بدانید من الله قادر هستم شما وقتی با من میسازید. لله ملک السماوات والارض، من الله هستم که زمین و آسمان در قبضه من است. یخلق ما یشاء، هر چیز رو من پیدا میکنم. یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما. کسی را فرزند میدهم، کسی را نمیدهم، کسی را مرد، کسی را دختر میدهم، کسی را هیچ نمیدهم. این قدرت من است، شما باید تسلیم کنید این را. طرق کلام الله جل شانه با انسان را خداوند متعال اینجا ذکر میکند که خداوند متعال چطور با انسان هم کلام میشود. مشرکین اعتراض میکردند که محمد صلی الله علیه و سلم، موسی علیه السلام با خدا بالمشافهه صحبت میکرد، شما چرا نمیتونید صحبت بکنید؟ شما چرا اونطوری با خدا مستقیم صحبت نمیکنید؟ الله فرمود شما چرا دروغ میگویید؟ و ما کان لبشر ان یکلمه الله الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنه ما یشاء. الله جل شانه هیچ وقت با کسی رو به راه، یعنی کسی طاقت ندارد، قدرت این رو ندارد به راه راست با خداوند متعال صحبت بکند. اونایی که صحبت میکنند سه طریقه دارن: وحیا یا الهام میشود بر قلبای اونا، او من ورای حجاب مثل موسی علیه السلام پشت پرده صحبت کردن، او یرسل رسولا یا ملائکه رو برای اونا میفرستم مثل جبرائیل و وحی رو میفرستم. بعد از این خداوند متعال سوره زخرف یعنی طلا، سوره زخرف یعنی طلا، این سورت هم مثل سورت های دیگر مکی هست و دارای عقیده اساسی که توحید و رسالت و آخرت اینجا بیان شده. الله می فرماید و کم ارسلنا من نبی فی الاولین، چقدر پیغمبران را من قبلا فرستادم، اینا همه اون و ما یاتیهم من رسول الا كانوا به یستهزئون، استهزا می کردن. دلایل توحید را که اصل بنیاد اساس همه اعمال است خداوند متعال اینجا ذکر کرده. دعای رکوب سفر را خداوند متعال در این سوره ذکر می کند به خاطر یک حکمتی. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. خداوند متعال برای ما دابه داده، سر اون سوار میشیم. اونایی که ماشین ها هستن، سفینه ها هستن، کشتی ها هستن، همچنان هواپیما هست، همه اینایی که در زمین می جنبن برای ما مسخر هستن تا بدانیم که این سفرها آخرین سفرشون و انا الى ربنا لمنقلبون، ما به طرف الله رفتنی هستیم. سفر آخرت رو یاد داشته باشید. افکار منفور مشرکین را خداوند متعال اینجا ذکر میکند. ام اتخذ مما یخلق بنات و اصفاکم بالبنین، برای خدا دختر میگرفتن و برای خودشون پسرا رو پسندیده میکردن. وقتی دختر رو بشارت میدادن که دختر تو به دنیا اومده، اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو کظیم، چهرهش سیاه میشد و بعد میگفتن که ما ابراهیمی هستیم، ما بر ملت ابراهیمی هستیم. اون که موحد بوده، شما چطور ابراهیمی هستین که هزاران تا بت رو به خاطر عبادت گرفتین؟ الله میفرماید و من یعش عن ذکر الرحمن نقید له شیطانا فهو له قرین. کسی که خدا رو ول میکند و الله رو ول میکند، خداوند متعال شیطان رو بر سر اون مسلط میکند و برای اعمال نیک اون را نمیگذارد و ذلیلش میکند. و الله میفرماید و هم یحسبون انهم مهتدون، خیال میکنند که ما اعمال خوب و نیک میکنیم ولی اونا ذلیل هستند. باز هم ذکر موسی علیه السلام با فرعون و ملئه برای قوم اون و برای قوم خودش و برای قوم فرعون خدا این را فرستاد. فلما جاءهم بآیاتنا اذا هم منها یضحکون، وقتی آیات ها رو برایش بیان میکرد اینا مسخره میکردن. الله میفرماید و اخذناهم بالعذاب، من اینا رو به عذاب مبتلا کردم، ذلیلشون کردم. ذکر عیسی علیه السلام که اینا رو ولد خدا میخواندن که این پسر خداست. الله میفرماید که بگو ای محمد صلی الله علیه و سلم قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اگر خدا پسری داشت، دارای پسری بود، پس من محمد اول او را عبادت میکردم. ان الله ربی و ربکم فاعبدوه، الله رب من و شما هست، او را عبادت بکنید. و هو الذی فی السماء اله و فی الارض اله، اون خدایی که در آسمان الله هستن و در زمین هم الله هست، اون الله را پرستش بکنید. فاصفح عنهم و قل سلام، برای اینا بگو سلام، بس تو بگذار اینها رو، صبر بکن، تحمل بکن این چیزایی که اینا میکنن. فسوف یعلمون، زود است که اینا بفهمن. بعد از این سوره دخان شروع می شود و دخان هم بدود میگوید. سوره هم مکی هست
و سبحان الله یعنی زمانی که برای اهل مکه قحطی اومد، رسول اکرم صلی الله علیه و را خیلی تنگ کردن و دل رسول اکرم صلی الله علیه و را گرداندن، به خاطر خداوند متعال بر اینها قحطی آورد و دعای بد رسول الله را میخواستن بشنون که چنان قحطی آمد که اینا از گرسنگی و از تشنگی و از حالات سختی که بر سر اینا اومد، اینا وقتی به طرف آسمان نگاه میکردن، آسمان از گرسنگی برایشون دود و غبار معلوم میشد. یوم تأتی السماء بدخان مبین، و این روز قیامت هم اینچنین حالت سرشون اومد. در دنیا اومدن، باز پیش پیغمبر اومدن که برای ما دعا کن، ما اشتباه کردیم، غلط کردیم، توبه کردیم. باز وقتی دعا میکرد خب همون حالت میشد مثل مشرکین سابق. الله میفرماید این سوره خیلی در شب مبارک، نه بلکه تمام قرآن، انا انزلناه فی لیلة مبارکه، در شب مبارک که لیلة القدر است، من این قرآن را از لوح محفوظ به آسمان دنیا نازل کردم، در یک شب نازل شده و تدریجا در 23 سال روی محمد صلی الله علیه وسلم پارچه پارچه، یعنی تکه تکه، 10 آیه، 5 آیه، 3 آیه، اینطوری بر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نازل میشد تدریجا. قبلا ما ذکر کردیم به خاطر سهولت و فهم قرآن و معنی قرآن و اسرار قرآن خیلی آسان میشد اینطوری. بل هم فی شک یلعبون، اینا در گمراهی هستن، اینا در شک و در زیان و در خسران هستن و دارن در این مستی و مدهوشی خودشون. فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین، انتظار بکشن برای اون روزی که بر سر اینا خواهد آمد. بعد از این الله جل شانه دو فریق را ذکر می کند، جهنمی ها را و جنتی ها را. ان شجرة الزقوم طعام الاثیم، غذای گناهگاران غذای زقوم است که خداوند متعال در جهنم برای اونا آفریده است. شجرة الزقوم طعام الاثیم كالمهل یغلی فی البطون كغلی الحمیم خذوه فاعتلوه. الله میفرماید شما بخورید، زندگی بکنید، حالا داخل بشید اینه که منو نافرمانی میکردید. و بعد از این متقین را که در فی مقام امین فی جنات و عیون، در نهرها، در زیبایی ها و در گلها و در باغها به سر میبرند، اونا در مقام خیلی امر و امان و در مقام زیبا در نزد خداوند متعال خواهند بود. و بعد از این خداوند متعال این را ذکر می کند که شما بر روی مسئله این که اینا قبول نمی کنن، فرتقب انهم مرتقبون، اینا هم انتظار می کنن برای روز قیامت که کی میاد، شما هم انتظار بکنید. انشاءالله اینا خواهند فهمید، اونایی که مقدرشون نیست خدا اونا را تباه خواهد کرد. حوصله کنید، صبر کنید و در مورد اینها انشاءالله خدا فیصله کند و فیصله خواهد کرد. سوره جاثیه شروع میشه، باز همین سوره مکی هست، معنایش به زانو نشستن. روز قیامت همه انسان ها به زانو میشوند، در البته مؤمنین به خاطر عظمت الله و قدرت الله، اما مجرمین از وحشت و از دهشت روز قیامت و از گرفت الله جل شانه. عظمت قرآن را خدا اینجا بیان میکند، عظمت قدرت و خلقت را الله جل شانه اینجا بیان میکند. تلک آیات الله نتلوها علیک بالحق، این آیات های خدا هستند که برای تو تلاوت میشود، بر حق هستند. فبأی حدیث بعده یؤمنون، تمام این نشانی ها را، قدرت های الله را دیده، زمین و آسمان را دیده، خلقت اینها رو دیده، این زمین را با این وسعتش دیده، این کوها و این بحرها و این نهرها و این شرق و غرب و جنوب و شمال و فضا و خلا و ثرا و ثریا رو دیده، باز هم اینا نافرمانی میکنن. فبأی حدیث بعده یؤمنون، اینا کی ایمان میارن؟ سرکشی بنی اسرائیل بود که الله ذکر میکند ولقد آتینا بنی اسرائیل الحکم والنبوة، خداوند متعال برای اینا حکم داد، نبوت برایشان داد، رزق داد، خدا اینا برای اینا فضل داد، بر تمام عالمین، بر تمام عالمین اینا رو فضیلت داد. اما اینا چیکار کردن؟ نافرمانی میکردن و طغیان میکردن. اسراء به معنای بنده، اسرائیل، اینو داریم ترجمه میکنیم. اسراء به معنای بنده، عبد یعنی بنده همون اسراء میشود و ایل یعنی الله. اسرائیل اسم یعقوب علیه السلام است که اینها را که بنو اسرائیل میگن، اینا فرزندان یعقوب علیه السلام هستند. یعنی اون 12 تا فرزند داشت و 12 تا فرزند بود که بعد از این سلسله تمام انبیا از اینجا شروع می شود. کیعان و قیدار پسران کوچیک و بزرگ این بوده، از نسل قیدار میگه سلسله محمد صلی الله علیه وسلم شروع می شود. فرزندانی بودن که اینها رو بنو اسرائیل می گفتن، یعنی اسرائیل عبدالله یعنی اسم حضرت یعقوب. خداوند متعال شریعت را داد که نام دومش عقاید و مسائل است. خداوند متعال شریعتی را که برای ما داده، نام دومی اون عقاید و مسائل است که در عقاید ما با کل انبیا، با همه انبیا ما شریک هستیم، یکی هستیم. یعنی در مسائل ما فرق داریم.
انبیاء سابق مسائلی داشتن، ما حالا مسائل. اما در انبیاء قبلی مسائلی بودن که اونا منسوخ نشدن، تا حالا میتونیم رو اون عمل بکنیم. ثم جعلناك على شریعة من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون. این شریعتی است که من برای شما دادم، این را متابعت بکنید. و الله جل شانه حول و وحشت قیامت را الله در روز قیامت بیان میکند. در دنیا برای ما بیان کرده لله ملک السماوات والارض و یوم تقوم الساعة یومئذ یخسر المبطلون و ترى كل امة جاثیة كل امة تدعى الى کتابها. هر یکی به طرف کتاب و به طرف شریعت خود میخواند، اما حقیقت اون است که در کتاب الله است. هذا کتابنا ينطق عليكم بالحق. این قرآن است که برای شما به حق نطق میکند و حقیقت را بیان میکند. و قیل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا. روز قیامت خدا مجرمین را و مفسدین را فراموش خواهد کرد و اونا را به حالت خودشون به عذاب گرفتار خواهد کرد، همچنان که امروز دین الله را فراموش کردن. این را شنیده باید شکر بکشیم. فلله الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین وله الكبریاء في السماوات والارض. الله است که کبریا و عظمت و قدرت و حمد و ثنا همه مر الله راست. الله به ما بفهماند و عظمت خودش را در قلب من جای بدهد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.